سلام. توی این ویدیو میخوایم در رابطه با همگام سازی تسک ها توی سی شارپ با هم دیگه صحبت بکنیم. من اینجا دو تا تسک دارم، تسک T1 و T2. T1 کارش چیه؟ میاد یک عددی رو، یعنی عدد 5 رو با یه مقداری به نام دیو مقایسه میکنه. اگر این مقدار بزرگتر مساوی 5 باشه یعنی تسک ما با موفقیت انجام شده. در غیر این صورت میگه یه مشکلی وجود داره یا اصطلاحا مثلا یه اکسپشنی ترا میشه. و تسک شماره هر 2 ثانیه عملا میاد یه دونه به دیومون اضافه میکنه، یعنی برای اینکه این به 5 برسه حدود 10 ثانیه زمان نیازه. من الان اینو رو اجرا بکنم، خب طبیعتا و آخرش هم توی کنسول اپیم دیگه. اول گفتم که صبر کن تا دوتا تسکا وظیفهشون انجام بشه و بعد برنامه رو اتمام بده دیگه. اینجا برای همین اینو زدم. خب حالا من اگه اینو اجرا بکنم، طبیعتا این تسک شماره 1 ما همیشه این رانگه اجرا میشه. چرا؟ چون دیو ما 5 و این تسک شماره 2 تا به 5 برسه این رانگه هی اجرا میشه و بعدش هم من اینجا مقدار دیوم توی تسک 2 چاپ کردم. اینو نگاه بکنید ببینید، تسک 1 رانگ میبینید هی اشتباه تا تسک دیومون در اصل بیاد به 5 برسه و بعد اوکی. حالا من میخوام یه کاری بکنم که تسک شماره 1 من صبر بکنه تا تسک شماره 2 من به یه لولی برسه، به اون لولی که مثلا دیومون رو به 5 برسونه و بعد بیام این پایین و این تسک رو صدا بکنم. در اصل میخوایم تسک ها رو منتظر همدیگه بذاریم، تسک ها رو با همدیگه همگام سازی بکنیم. چطور باید این کار رو تو سی شارپ انجام بدیم؟ سی شارپ یه چیزی داره به نام سمافور، یه کلاسی داره به نام سمافور که دو تا نسخه شما میبینید وقتی که بزنید. یکی سمافور خالیه، یه دونه سمافور اسلیم. فرقش چیه؟ سمافور رو کلا فراموش بکنید. سمافور یک نسخه قدیمی هست و الان میبینیش به خاطر اینکه بکوارد کامپتیبل داشته باشه، یعنی یکی برنامه رو قدیم نوشته به مشکل نخوره. شما باید الان از سمافور اسلیم استفاده بکنید توی دات نت 8 و جدیدتر، هم سریعتره و هم سبکتر. پس میشه سمافور اسلیم، سمافور نیو، سمافور. اوکی. اینجا یه چیزی از ما میگیره، یه دونه اینیشیال کانت. ببینید سمافور چطور کار میکنه. سمافور یه دونه شمارنده داخلش داره، یه عدد اینتیجر خیلی ساده هست که از 0 داره به بالا، مقدار منفی نمیگیره و اینجا اون عدده رو میگه به من بده. من حالا میزنم 0 که بعد توضیح میدم تو این تسکا چطور کار میکنه. ببینید سمافور دو تا متد داره، یه دونه این کانتره رو زیاد میکنه و یه دونه این کانتره رو کم میکنه. متدی که این کانتر رو زیاد میکنه به اسم ریلیز هست. شما ببینید به اسم ریلیز، این ریلیز رو هر موقع شما صدا بکنید این کانتر ما هی زیاد میشه. برای مثال من اینجا بخوام نشونتون بدم، ببینید من اینجا میزنم سمافور دات ریلیز و بعدش توی یه تسک دیگه من این مقدار کانتر سمافور رو میخوام چاپ کنم که شما ببینید. یه تسک من اینجا ران میکنم به اسم تسک ران، یه دونه حلقه نامحدود. توی دیباگ این مقدارش چاپ میکنم که با کنسولمون تداخل نداشته باشه. رایت لاین سمافور، ببینید یه دونه کارنت کانتر که این کانتری که الان هست رو برای ما چاپ میکنه. خب این خطای صدن که میگه که این تسک شما 20 به همجوری داره رام میشه. خب ما اینجوری میذاریم که بگیم اوکی ما میدونیم داریم چی کار میکنیم. اینو دائم توی دیباگ چاپ میکنه. من الان اینو میزنم و اینجا ببینید ریلیز رو هی دارم هر 1 ثانیه صدا میکنم. سمافور ریلیز. اوکی من اینو رام میکنم. اینجا رو نگاه کنید دیباگو، ببینید 2 3 4 همینجوری مقدار کانتر سمافورمون هر موقع ریلیز داره اجرا میشه همینجوری میره بالا. شما میتونید سقف هم براش بذارید. اینجا وقتی که دارید میسازیدش یه دونه ماکس کانت هم اینجا اوورلود برای ما داره دیگه. اوکی، یعنی مقدار کانترتون رو میتونید همینجا منتقل کنید و مقدار سقف هم بهش بدید. ساز و کار سمافون فقط با این کانتره انجام میشه. یعنی به چه شکل؟
شما هر موقع ریلیز میزنید یک دونه به این مقدار کانتر اضافه میشه و هر موقع ویت بزنید، به مثلا ویت اسینک وقتی بزنید یه دونه از این کانتره کم میشه. سمافورم دقیقا به همین شکل کار میکنه. این ویت اسینک یه مقدار تسکی داره برمیگردونه که اویتیبل هم هست، یعنی شما هر موقع ویت اسینک زدی باید پشتش یه اویت هم بذاری. پس چی شد؟ هر موقع ریلیز میزنید یه دونه اضافه میشه، یه دونه اضافه میشه به کانتر. هر موقع ویت اسینک میزنید یه دونه کم میشه. حالا نکتهش اینجاست چطور میتونیم از این استفاده بکنیم برای سینک کردن تسکا. هر موقع مقدار کارنت کانترمون صفر باشه این اویت منتظر میمونه. چرا منتظر میمونه؟ چون نمیتونه یه دونه ازش کم کنه دیگه، درسته؟ کارنت کانتر ما منفی نمیتونه باشه. هر موقع مقدار کارنت کانترمون صفر باشه، مقدار سمافورم کانترش صفر باشه، این اویت اسینگمون انقدر منتظر میمونه تا مقدارش از صفر بیشتر بشه که بعد بدونی یه تونه کم کنه رد کنه بره دیگه، درسته؟ تا وقتی نتونه کم کنه همینجا منتظر میمونه. برای همین ما میتونیم از این مطلب استفاده بکنیم که تسک هامون رو با هم دیگه سینک بکنیم. برای مثال من اینجا میام اینجا میگم که توی تسکه که قرار نتیجه نهایی رو برای من اعلام کنه دیگه، درسته؟ در واقع اینجا میام میگم اویت کن، میگم سمافورم دات اویت کن، درسته؟ باید اویت بکنه. تا کی باید اویت بکنه؟ تا زمانی که من میگم. الان اینجا صبر میکنه. چرا صبر میکنه؟ چون مقدار کانتری که من بهش دادم صفر هست. وقتی صفر هست یعنی باید یک بار ریلیز اجرا بشه، یه دونه بیاد بالا که اون ویتر رد کنه بره دیگه، درسته؟ پس اینجا صبر میکنه. من بالاش یه دونه CW هم میزنم اینجا، ویتینگ. پس اینجا صبر میکنه تا زمانی که کارنت کانترمون یک بار ریلیز رو صدا بکنه که یه عدد بره بالا که بعد چیز کنه. حالا اینجا میگم که هر موقع if دیومون بزرگتر مساوی با 5 شد سمافورممون رو ریلیز کن. اوکی. هر موقع پس این تسکمون انقدر اجرا میشه تا سمافورمون ریلیز بشه. وقتی که ریلیز شد اینجا دیگه میره کارو انجام میده. الان من رام بکنم. ببین توی ویتینگ موند، درست؟ تو ویتینگ موند 5 3 4. وقتی که 5 شد دیگه رفت تو اوکی و اجرا کرد. در اصل صبر کرد تا اون ریلیزه اجرا بشه. دقیقا شما با این سمافون و این سناریو و این سازوکار خیلی ساده میتونید تسکاتون رو مدیریت بکنید. اگر شما این کارنت کانتر رو بزنید مثلا 5، یعنی تا 5 تا ویت اسینگ رو رد میکنه دیگه. 4 ویت اسینگ یه دونه کم میکنه دیگه، یعنی 5 تا تسکتون اینو رد میکنه، یا به اصطلاح 5 تا تسکتون اجازه داره که به صورت همزمان ران بشه. تا زمان وقتی که 5 تا پر شد، حالا این تسکا وظیفه‌شون که انجام شد ریلیز رو صدا میکنن و وقتی ریلیز صدا داره شد یه دونه مقدار میاد بالا دیگه، دوباره یک میشه و تسک های بعدی اینجوری میان تو صف. سمافورم دقیقا مثل یک نگهبانی عمل میکنه که یه طرف صف انسان ها یا تسک های شما هستن و وقتی میخوام بیان تو یه گیتی داره بالا میکنه، مثلا میگه حالا 5 نفر برید، الان کانتر من 4 نفر برید، الان کانتر صفره، صبر کنید تا کار تموم بشه. وقتی که تموم شد کانتر دوباره زیاد شد، دوباره گیت رو باز میکنه و تسک های بعدی. سازوکار خیلی ساده‌ای داره اگر این کانتر رو قشنگ درک بکنید. خسته نباشید تا ویدیو بعدی.